سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز و دوستی آهنگ شب اومد آقای داریوش رو درخواست کرده بهشون یاد بدم و بنده این آهنگ رو هیچ وقت نشنیده بودم حقیقتش، با اینکه میدونم قدیمی هست ولی خب من از سال 1973 دیگه آمریکا بودم و زیاد آهنگا رو نمیشنیدم و فقط اونایی که خیلی معروف میشدن دوستان میفرستادن اینا اونا رو میشنیدم. به هر صورت آهنگ زیبایی هست و توی می مینور هست، یعنی در حقیقت بیات اصفهان می میشه و یکم توضیح بدم راجع به اسکیل بعد شروع بکنیم یاد گرفتن. همونطور گفتم خودم بلد نیستم ولی فکر کنم زیاد سخت نباشه واسم با گوش کم کم یادش بگیرم. اسکیل می مینور رو شما توی پرده هفتم خیلی راحت میتونید بزنید به این ترتیب. این پرده هفتمش. اینجا میتونید بزنید از پرده دوم یا که آزاد. خیلی خوب، فقط میخواستم بگم پوزیشن هایی که میتونید استفاده کنید. خدمت شما من آهنگ رو میذارم و همینطور کم کم میریم جلو و ممکنه طولانی بشه. ببخشید علاقه داری آهنگ یاد بگیرید، خب ارزش داره. در صورت من باش میذارم، همینطوری اشتباهم زیاد خواهم کرد، میبخشید. میریم جلو. خب تا اینجاش پس مقدمه انشالله اگه درست تو گوشم رفته دیدم. درست تو گوشم نرفته ولی یکم بازی کنید با همین، باش بزنید یه خورده با تا یاد بگیریم و میریم بقیه‌اش گوش میکنیم. خیلی خوب. پس میگه بازم افتاب غروب کرد و شب اومد. همش تو می مینوریم، اکورد می مینور. بریم جلو. خیلی خوب. پس بیت اولش چی شد؟ بازم افتاد غروب کرد و شب اومد، به جون خستم بازم تب اومد. همش توی می میمونیم، من میریم توی لا مینور. بازم از لاله خونین قلبم. ببینم درست میکنم یا نه. بریم جلو. خیلی خوب، این دیگه شمتر بشه. پس میریم توی لا مینور. بازم از لاله خونین قلبم. دوباره تو می مینور. پس از بازم میشه لا مینور. بعد وقتی به قلبم میرسین دوباره می مینور میخونید.
بازم از لاله خونین قلبم خدایا بانگ یارم اومد. اینجا C7 یا B7 یا B7ش بکنید یا C7 یارم اومد. دوباره می مینور قدش میکنید. خیلی خوب بریم جلو. خیلی خوب. شب اومد. دوباره شب میره توی لامینور. شب اومد شب اومد باز شب اومد به جون خستم بازم شب اومد. از اینجا اول شب و مینور میزنید، بعد آخرش شب اومدش مینورش میکنید. به جون از روی خسته دیگه این C7 رو میزنید، B7 رو میزنید. به جون خستم بازم صبورم. بقیهش رو میزنیم. خب اینجا شروع میگه هواها تازه یا تاره، هوا تاره چراغم سوت و کوره. از می مینور شروع کنیم. میگیم هوا تاره چراغم، به ری میدیم، ری ماژور، سوت و کوره. پس شد می مینور، به ری ماژور، هوا تاره چراغم سوت و کوره. برمیگردیم به مینور. بقیه‌شو گوش کنیم. خیلی خوب. تنم داره میسوزه مثل کوره، تنم داره میسوزه مثل کوره. دوباره اینا تو میسوزش یه دونه ری میزنیم، ری ماژور، میسوزه مثل کوره. برمیگردیم به می مینور. بقیه‌شو میزنیم. خب اینم میگه خدایا یار من کی برمیگرده، آخه این از خداوندی به دوره.
یار من کی بار میگرده. اول کی روی کی یه دونه ر ماژور میزنیم، بعد یه دونه لا مینور میزنیم بعدش. بگیم درست نمیگم. خدایا یار من کی بار میگرده، آخه این از خداوندی بندی بدونه. یه بار گوشش کنم ببینم درست داریم یا نه. آخه این از خداوندی بدونه. خدایا خدایا یار من کی بر میگرده، آخه این از خداوندی بدونه. اینجا فکر میکنم بریم تو دو، بعد بریم دوباره تو ره، بعد بریم تو می مینور. خدایا یار من کی بر میگرده، آخه این از خداوندی بدونه. من فکر کنم اینطوری دوست دارم بزنم. دو رو میزنیم، دو ماژور، بعد ره ماژور، بعد می مینور این تیکشو. این هم دو بار میخونه. یه هفته فکر کنم یه آهنگ وسطش میزنه و دوباره میخونه. اینجاش میگه چه کج دارم منی زی دارم امشب، چه کج دارم منی زی دارم امشب. همشو میتونید توی می مینور بمونید اگه میخواین، فکر کنم راحت تر باشه. بقیهش بریم چجوریه. بعدش هم چه درد و خیزی دارم امشب. ببین بقیهش چجوریه. خیلی خوب. اینجا میگه خدایا این حبیبه یا طبیبه. بریم تو لا مینور. چه مهمون عزیزی دارم شب. اینجا پس یه دونه B7 یا بگیم C7 روی عزیزی میزنیم. مهمون عزیزی یه B7 بزنیم اونجا، می C7، بعد وقت امشب دوباره می مینور.
پس همه آکورداش همین شد و بنده همونطور که خدمت شما عرض کردم که آهنگو بلد نیستم و حالا بقیه‌اش هم همینطور باش میزنیم، ولی شعرش همین بود. آکوردا رو نوشتم همین الان، خیلی ساده است و واسهتون یه عکس میگیرم توی تلگرام میندازم تا آخرش هم بزنیم چی داره یه چیزی. خدمت شما به جای اون خدمت گفتم B70 یا C7 میتونید C معمولی بزنید یا به انگلیسی B معمولی هم بزنید، فرق زیاده نمیکنه. من معمولا این آکورد که دامیننت بهش میگن، در حقیقت شما اگه آکوردهای اصلی یا آهنگ برسید روی نوت اول، روی نوت چهارم و نوت پنجم خواهد بود. نوت اول میگن تانیک، نوت خدمت شما چهارم میگن ساب دامیننت و اون پنجم میگن دامیننت. این دامیننت ها اغلب اگه هفتش میکنید سبتش کنید خیلی موقع قشنگتر میشه. سر شما رو بیشتر در نمیارم، همینطور گفتم آکوردا رو نوشتم و روی تلگرام میذارم و انشالله که دوستمون راضی باشه از این. و به صورت من نوت نویسی نمی کنم که بتونم با نوت کامل واسه شما بنویسم و وقتی شما ندارم اگه کارم بخواستم بکنم خیلی طول میکشه واسه من، چون من هیچ وقت نوت نویسی نکردم، نوت خونی هم بلد نیستم اون ترتیب. کانسپت رو بلدم ولی که چون از بچگی یاد نگرفتم چیز نیست واسم، آسون نیست واسم. به صورت امیدوارم قابل استفاده بشه و شب و روزتون خوش. قربان شما.